الله الرحمن الرحیم. O'zbekiston Islomiy harakati Jundulloh ijodiy studiyasi namoyish etadi. دستورنا القرآن من يرتضي أن ينتمي لعدو شيطان وفداء أرواحنا وقتيله ريحان وشهيدنا بدمائه في جنة الرضوان وفداء أرواحنا وقتيله ريحان وشهيدنا بدمائه في جنة الرضوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برای همه مهمانانی که تشریف آوردن این عید را مبارکبادی میکنم و از همه خواهش میکنم که چند دقیقه توجه داشته باشید و ما و شما و کسانی که سخنان ما را میشنوند چه مسئولیت داریم؟ بله امروز روز خوشنودی است، روز خوشی است، ولیکن یک چیز را فراموش نکنیم، یک چیز را فراموش نکنیم. ما در نزد این اسلام که ما یقینا ایمان داریم که این دین است که فقط در نزد خداوند قبول است. این الدین عند الله الاسلام، در نزد خداوند فقط دین اسلام مقبول است. یگان دین را خداوند قبول نمی کند، فقط دین اسلام را قبول می کند. ما که لشکر همین دین اسلام هستیم چی مسئولیت داریم؟ بله باید که ما امروز به شما سخنان شیرین بگفتیم، لیکن امروز بله برادرای ما تبریکی دادن، ما هم تبریکی میدهیم، لیکن مسئولیت را فراموش نکنیم. امروز یهود و نصارا همه ملت های کفری متحد شدن در مقابل توحید، در مقابل اسلام، در مقابل مسلمانان واقعی. باید که هر کدام ما شما در مقابل این طاغوتان، در مقابل این کفری جهانی باید که متحد شوید. این امر الهی است، این فرض است، این واجب است، این امر قرآن است، این امر رسول الله صلی الله علیه وسلم است. اگر ما به او قرآن ایمان داشته باشیم، بله برادران به این دنیا فریب نخوریم، به این دنیایی که ما شما را اگر ما فریب خوردیم به جهنم میبرد، باید که ما فریب نخوریم، دین فروشی نکنیم، عقیده فروشی نکنیم، اسلام فروشی نکنیم، خون شهدا را نفروشیم. بیایید از صادقین باشیم، بیایید مسلمان حقیقی باشیم، نه اینکه با زبان مسلمان هستیم در عملهایی که میکنیم کار منافقی را بکنیم. نه برادر، اگر ما مؤمن واقعی باشیم به امر الهی رابطیم، یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین. ای مؤمنان از خدا تقوا کنید و به همراهی راستگویان، به همراهی صادقین باشید. نگفت است که خداوند با قوم خود باشید، نگفت است که با همزبان خود باشید، خداوند گفت است به همراه صادقین باشید. امروز ها صف معلوم می شود که مؤمن حقیقی است، که منافق است، که مشرک است. امروز معلوم می شود. امروز امت محمد صلی الله علیه وسلم در مقابل کفار صف گرفتند. صفتان معلوم کنید، صفتان معلوم کنید. این نقطه‌ای بود که ما الحمدلله رب العالمین آن روزها را هم استقبال کرده بودیم که در مقابل آن مجسمه ملعون لیلی از فرد تر بشدیم. احترام مجسمه لیلی رو مشرکین را کرده بودیم.
یا نکرده؟ کرده. باید اعتراف کرد. بله امروز سنت ابراهیم علیه السلام، سنت موسی علیه السلام، سنت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احیا می شود. امروز روزی بود شکستن است، امروز روزی توحید است، امروز مایوس شدن کفار و مشرکین و منافق است. به همراه صادقین باشید، به همراه صادقین باشید، نه اینکه به همراه قوم خود، نه همراهی همزبان خود منافقت نکنید. امروز امت متحد شده. آی منافقین، در صفوف مسلمان ها برای شما جای نیست. برین در اون صف قرار بگیرید، در اون صفی که رحمان فرست، در اون صفی که کریم فرست، در اون صفی که همه کفار دنیاست، شما هم در اون صف باشید. در صفوف شرها برای خنزیرها جای نیست، برای خنزیرها در صف شرها جای نیست. صف ایلا کنید. برادران عزیز، مجاهدین، طلبای کرام، عزم قطعی داشته باشید. قرن نو شروع شد، قرن توحید شروع شد، قرن فتوحات انشاءالله شروع می شود. نیتتان خالص بکنید، عملتان به خاطر خدا کنید، به نولنگ کفار و مشرکین و منافقین فریب نخورید. باید که برادر مومنتان از برادر منافقی که برادر ما نیست فرق کنید.